میل جنسی به یک حالت انگیزشی و یا در واقع علاقه و تمایل به فعالیت‌های جنسی مثل یک فانتزی یا انگیزه برای در واقع جستجوهای جنسی یا انجام رابطه جنسی در واقع تعریف میشه. گاهی اوقات ولی ما افرادی رو میبینیم که متاسفانه از عدم این میل رنج میبرن. امروز میخوایم در مورد اختلال بیمیلی جنسی و در واقع سردمزاجی در بین آقایون صحبت کنیم. پس لطفاً تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. سلام، من رضوان شکارچی هستم، روانشناس، سکساپیست و زوج درمانگر. اگر اولین بار هست که کانال من رو میبینید فراموش نکنید که سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو روشن کنید که ویدیوهای بعدی به شما اعلام بشه. ممنون که ویدیو رو با بقیه به اشتراک میذارید. خب همونطور که گفتم امروز میخوایم در مورد اختلال میل جنسی پایین در آقایون صحبت کنیم. اما ببینیم اختلال میل جنسی چی هستش. اختلال میل جنسی کم در مردان در واقع به عنوان فقدان یا میل کم به برقراری رابطه جنسی مشخص میشه که باعث ناراحتی قابل توجهی در اون و یا شریک زندگی و یا پارتنرش و همسرش میشه. قبلا ها یعنی در ادیشن های قبلی DSM کتاب روانشناسی این اختلال میل جنسی در واقع در مرد و زن در یک گزینه در نظر گرفته میشه، ولی محققان در واقع دریافتن که تفاوت قابل توجهی بین اختلال میل جنسی در زنها و آقایون وجود داره، به طوری که در واقع 34% از زنان در سن 18 تا 74 سالگی در بیشتر موارد بیمیلی جنسی رو تجربه میکنه، در حالی که این درصد برای آقایون تنها 15% هستش. علاوه بر این زنان مبتلا به اختلال بیمیلی جنسی هنوز میتونستن برانگیخته بشن، ولی در صورتی که تحریکات کافی برای اونها صورت میگرفت میتونستن برانگیختگی رو تجربه کنن. معیارهای متفاوتی وجود داره که ما میتونیم اختلال میل جنسی پایین رو در آقایون تشخیص بدیم. مثلا اینکه فرد در حدود 75% از مواقعی که میخواد در واقع باید رابطه جنسی برقرار کنه در طول یک دوره 6 ماهه این اختلال رو در واقع تجربه کنه یا میل جنسی کم رو نشون بده. در واقع یک تأخیر آشکار در عدم رسیدن به ارگاسم رو در طول فعالیت جنسی تجربه میکنه که این هم باید یک دوره در واقع 6 ماهه رو طی کنه که بتونیم تشخیص بخوایم بدیم. دلیل این که و یک دلیل دیگه، یک در واقع مورد دیگه این که این بیمیلی باعث به وجود اومدن اختلالات روانشناختی دیگه در اون فرد بشه و یک نکته بسیار مهم این که بیمیلی اون فرد به دلیل اختلالات روانشناختی دیگه و یا اختلال پزشکی دیگه مثل داروهای دیگه ای نباشه. چند عامل در واقع مرتبط با اختلال میل جنسی کم در آقایون وجود داره که اینها میتونه عوامل روانشناختی، عوامل فیزیولوژیکی، عوامل در واقع بیولوژیکی و روانی اجتماعی باشه و همچنین اقدامات پزشکی که برای رفع یک اختلال داره صورت میگیره. اگر بخوایم عوامل روانشناختی رو ازش نام ببریم، بیماری‌های روانشناختی که میتونه منجر به از دست دادن میل جنسی باشه، میتونیم افسردگی و در واقع اضطراب رو نام ببریم. عوامل فیزیکی که میتونه بر کاهش میل جنسی تاثیر بذاره، کاهش تستوسترون هستش که نقش بسیار کلیدی این هورمون در میل جنسی داره. بنابراین ما میبینیم که مردان مسن معمولا در معرض خطر بیشتری برای ابتلا به بیمیلی جنسی هستند. چرا؟ چون سطح هورمون تستوسترون در بدن اونها در واقع با افزایش سن کاهش پیدا میکنه و به مرور زمان میل جنسیشون رو ممکنه که از دست بدن. عوامل بیولوژیکی مثل استعمال شدید سیگار، مصرف الکل یا اعتیاد به الکل و در واقع بیماری‌های سیستم عروقی و عصبی میتونه بر روی میل جنسی آقایون تاثیر بذاره. عوامل روانی اجتماعی مثل سوء استفاده های جنسی که ممکنه در کودکی از فرد شده باشه، مسائل مربوط به رابطه بین زوجین و همچنین استرس و خستگی و یا استرس کار میتونه تاثیر بذاره. همچنین عملهای در واقع پروستاتی که ممکنه انجام بگیره، پرتو درمانی های لگنی که برای فرد انجام میگیره و گاهی اوقات در واقع
ترکیباتی که روی نخاع فرد تاثیر میذاره میتونه منجر به کاهش میل جنسی در آقایون بشه. چند گزینه درمانی برای کسانی که از میل جنسی رنج میبرند در واقع وجود داره. به عنوان مثال اگر بیماری فرد، این میل جنسی پایین فرد به دلیل مشکلات رابطه‌ای ظاهر میشه، در واقع مشاوره زوج درمانی مؤثرتر از سکس تراپی هستش. پس اول مشکل بین زوجین وقتی که برطرف بشه، به مرور زمان ممکنه که میل جنسی هم برگرده. روش‌های دیگه مثل روان درمانی به فرد کمک میکنه که اون الگوهای رفتاری که داره در واقع تغییر بده. درمان‌های جایگزین دیگه‌ای مثل هورمون درمانی وجود داره، مثل کرم‌ها، چسب‌ها و یا قرص‌هایی که در واقع به فرد داده میشه، مثلا هورمون‌ها رو بخواد تنظیم کنن. و گاهی اوقات داروهایی که فرد داره مصرف میکنه، مثلا داروهای ضد افسردگی یا داروهای برای یک اختلال دیگه که داره مصرف میکنه، تغییر در دوز این داروها و یا کاهش دوز این داروها میتونه میل جنسی رو در واقع در فرد برگردونه. یک نکته بسیار مهم دیگه ذهن آگاهی یا مایندفولنس هستش که به فرد یاد میده که در حال حاضر چه اتفاقی داره میفته و تمرکزش رو بر خود فرد در واقع بالا میبره. یک نکته رو که باید در نظر بگیرید، برای بیمیلی جنسی باید اول تشخیص داده بشه که دلیل این بیمیلی چی هستش و بر اساس اون درمان مناسب صورت بگیره. پس اگر همسر شما و یا خود شما از این اختلال رنج میبرید، بهتره که حتما با یک روانشناس و یا سکس تراپیست در واقع مشاوره بگیرید. ممنون که با من همراه هستید. امیدوارم که این ویدیو رو پسندیده باشید. لطفاً اگر احساس میکنید که این ویدیو برای فرد میتونه مفید باشه، این رو با اون فرد به اشتراک بذارید و نظرات خودتون رو در قسمت کامنت ها بنویسید. ممنونم.